دقایقی پیش اخباری منتشر شد از رزمایش موشکی سپاه پاسداران در ایران و خب کلی هم خبرهای متعدد توی رسانه‌های داخلی خودمون و رسانه‌های خارجی منتشر شد که کلی هم حواشی جالبی داشت، از تایید این رزمایش توسط ارگان‌های وابسته به سپاه تا تکذیب اون توسط صداوسیما. اما بیایید با هم دیگه بررسی بکنیم این رزمایش چی بوده، چه پیامدهایی میتونه داشته باشه، پیامش چی میتونه باشه و نکات عجیب و حواشی عجیب ترش رو سعی کنیم درک کنیم. همینطور که میبینید فارس یه خبری منتشر کرد با عنوان گزارش‌های مردمی از آزمایش موشکی در چند نقطه ایران. گفته که مشاهدات میدانی و گزارش‌های مردمی از آزمایش موشکی در نقاط مختلف ایران حکایت داره. گزارش‌هایی از آزمایش موشک در خرم‌آباد، مهاباد، اصفهان، تهران و حتی مشهد مخابره شده. نکته اولی که توجهمون رو جلب میکنه اینه که این رزمایش در تمام ایران انجام شده، یعنی هم غرب کشور، هم مرکز و هم احتمالاً شرق کشور، که معنیش این میتونه باشه اگر قرار باشه حمله مجددی اتفاق بیفته از تمام ایران این رزمایش میتونه کلید بخوره و استارت بخوره. ما شهرهای موشکی مختلفی در نقاط مختلف ایران داریم که همه اینها میتونن عملیاتی بشن. حتی خب اون بالاخره شهرهای موشکی که آسیب دیده بود توی جنگ 12 روزه گویا دوباره عملیاتی شده و میتونن از طریق اونها موشک شلیک بکنن. البته که خب این موشک‌ها از خود اون شهرهای موشکی که شلیک نشده، لانچرهای اطراف اون این موشک‌ها رو شلیک کردن و احتمالاً حالا یه سری اهداف رو مورد هدف قرار دادن. منتها ما نمیدونیم که این اهداف چی بودن، موشک‌های شلیک شده چی بودن و قرار بوده چه پیامی رو به غرب برسونن. یعنی خودشون که رسما چیزی نگفتن. حالا بیایید با همدیگه بررسی بکنیم و ببینیم که کلاً هدف این رزمایش چی میتونسته باشه. اولین نکته‌ای که به ذهن من میرسه اینه که جمهوری اسلامی میخواد اعلام بکنه که من اون شهرهای موشکی که آسیب دیده بودن رو تونستم بالاخره ترمیم کنم و اونها رو دوباره به زنجیره واکنشی خودم برگردوندم. یعنی اگر قرار باشه که حمله مجددی اتفاق بیفته، حالا این حمله میخواد پیش دستانه باشه توسط جمهوری اسلامی یا در جواب حمله بعدی اسرائیل باشه، اینها میتونن عملیات انجام بدن در کنار شهرهای موشکی که تا الان شاید رونمایی نشده باشه، شاید ضربه نخورده باشن یا بالاخره عملیاتی باشن. یعنی این شهرهای موشکی آسیب دیده برگشتن به چرخه زنجیره واکنش. این با اخباری که اسرائیلیا، آمریکایی‌ها یا کلا رسانه‌های غربی هم میدادن جور در میاد. اونها میگفتن که جمهوری اسلامی تونسته توان موشکی خودش رو برگردونه به قبل از جنگ 12 روزه و الان آمادگی این رو داره دوباره حملات مجددی انجام بده و خطرناک باشه. پس تا اینجا ما انتظار این مسئله رو داشتیم، آمادگیش هم داشتیم، چیز عجیبی اتفاق نیفتاده. جمهوری اسلامی برگشته، موشک‌های خودش رو ترمیم کرده، شهرهای موشکیش احتمالاً ترمیم شده و حتی تقویت شده. یعنی ما عکس‌ها و اخبار مختلفی داشتیم در مورد این که ورودی‌های شهرهای موشکی تقویت شدن برای اینکه اگر دوباره حمله خاص صورت بگیره این بار بیشتر بتونن مقاومت بکنن و مثل دفعه قبل آسیب نبینن. در مورد بحث لانچرها توضیحات خیلی ضد و نقیضه. بعضی جاها میگن که تعداد لانچرها دوباره برگشته به قبل از جنگ 12 روزه، بعضی از اخبار میگه که نه، دارن تلاش میکنن که برگردن. ما نمیدونیم کدوم یکی از این اخبار درسته، قطعا هم شاید نفهمیم. اگر خدایی نکرده جنگ بعدی اتفاق بیفته احتمالاً میتونیم قضاوت بکنیم که تعداد لانچرها بیشتر شده، همون قدر قبل مونده یا کمتر شده. نکته‌ای که اینجا وجود داره توی رزمایش جدید بیشتر صحبت در مورد خود رزمایشه و در مورد شهرهای موشکی که این رزمایش رو انجام دادن. هیچ صحبتی در مورد موشک‌ها نیست. احتمالاً من تا درصد خیلی زیادی احتمال میدم که از این موشک‌های نوین جمهوری اسلامی شلیک نشده باشه، همون موشک‌های قبلی بودن. صرفاً هدف پیام قدرت جمهوری اسلامی بوده، نه به کارگیری یک موشک جدید در سیستم دفاعی کشور. پس تا اینجا فهمیدیم که اگر جمهوری اسلامی می‌خواست این پیام رو برسونه که شهرهای موشکیم ترمیم شده، این پیام رو رسوند. اگر می‌خواست بگه که اگر می‌خواست پیام بازدارندگی هم بده، این کار رو هم شاید انجام داد. یعنی تونست بگه که من موشکام اوکی و آمادگی حمله مجدد رو دارم، چه پیش دستانه چه در واکنش به حمله اسرائیل. اما چیزی که من درک نمی‌کنم و برام خیلی عجیبه، اخبار متعددی بود که از 3 روز پیش اسرائیلیا و آمریکایی‌ها حول این رزمایش داشتن میگفتن. برای من خیلی عجیبه که شما بخواید یک عملیاتی انجام بدید از 3 روز قبل دشمنتون در جریان اون باشه. این نشون میده که چقدر ما ضعف داریم و گفته هایی که در مورد اینه که ما احتمالاً این بار باید به شکل پیش دستانه
به اسرائیل حمله بکنیم رو توی این رزمایشه جورایی زیر سوال میره و برای من تقریبا با این اتفاقاتی که داره میفته غیر ممکنه که جمهوری اسلامی بتونه یک عملیات پیش دستانه انجام بده. ببینید الان یک رزمایش موقته، احتمالاً نه با تمام توان، با یک تعداد موشک مشخص، یعنی من فکر می‌کنم که 10-12 تا موشک شاید بیشتر نبوده باشه این رزمایشی که انجام دادن، احتمالاً همچین عددی باشه، چون اگر بیشتر بود تعداد بعد عکسای خیلی بیشتری میومد بیرون، ولی حالا قضاوت نمی‌کنیم، حدوداً ممکنه در همین ابعاد بوده باشه. باز هم اسرائیلی‌ها متوجه تحرکات سپاه شده بودن و از چند روز پیش داشتن اخطار میدادن که سپاه داره یه سری تحرکات مشکوک انجام میده، یعنی حتی برای شلیک همین تعداد محدود موشک نتونستن اون رو مخفی بکنن و همه متوجه شدن. حالا چطور قراره یک عملیاتی انجام بشه به شکل پیش دستانه، غافلگیرانه، که حمله بکنن و یک بخشی از اسرائیل رو یا نابود بکنن یا بالاخره تحت تاثیر قرار بدن و یک ضربه کاری به اونها بزنن، وقتی شما یک رزمایش ساده رو نمیتونید مخفیانه انجام بدید؟ یعنی اگر 10-20 تا موشک رو شما نتونید مخفی بکنید، چطور میتونید 1000 تا موشک رو مخفی بکنید؟ این برای من خیلی عجیبه و کاش کسی بدون جواب اینو و بیاد توی کامنت ها پاسخ ما رو بده و ما از اطلاعاتش استفاده بکنیم. برای مثال تایم اسرائیل گفته که اسرائیل به ایالات متحده هشدار داده که ایران ممکنه از رزمایش موشکیش به عنوان پوششی برای حمله استفاده بکنه. یعنی اسرائیل به دولت ترامپ هشدار دادن که سپاه پاسداران انقلاب اسلامی ممکنه از یک رزمایش نظامی با تمرکز بر موشک‌ها به عنوان یک پوشش برای حمله به اسرائیل استفاده بکنه. البته خود اسرائیلی‌ها میگن که احتمال حمله ایران به اسرائیل کمتر از 50%، ولی با اتفاقاتی که توی 7 اکتبر افتاد برای اسرائیل و با سطح تنش‌هایی که بین اسرائیل و ایران وجود داره، خب هیچ کس نمیتونه ریسک کنه و با وجود تحلیل‌های مبنی بر عدم حمله ایران باز هم ممکنه 1% احتمال بدن که ایران بخواد حمله بکنه و سعی بکنن به یک شکلی آماده بشن یا واکنش نشون بدن. البته یک منبع آمریکایی هم به آکسیوس گفته که جامعه اطلاعاتی ایالات متحده هیچ نشانه‌ای مبنی بر قریب الوقوع بودن حمله ایران مشاهده نکرده. کاری که اسرائیلی‌ها دارن انجام میدن اینه که این بار تهدید موشکی جمهوری اسلامی رو در حد بمب اتم بالا ببرن. یعنی الان چیزی که من توی رسانه‌های اسرائیلی دارم میخونم میبینم که اکثر تحلیلگرا میگن که تهدید موشکی جمهوری اسلامی کمتر از بمب اتم نیست. یعنی دوباره اوکی، رسیدن به بمب اتم برای جمهوری اسلامی خیلی سخت شده، شاید غیر ممکن شده باشه، ولی موشک‌های خیلی خطرناکی دارن و به خاطر این موشک‌ها دوباره باید بهشون حمله بکنیم و این موشک‌ها رو ازشون بگیریم. البته موشک‌ها واقعا خطرناک بودن، یعنی با وجود تمام پدافند چند لایه‌ای که اسرائیلی‌ها داشتن بازم نتونستن به شکل 100% جلوگیری بکنن از آسیب‌های این موشک‌ها. خسارت‌های فراوانی خوردن، حدود 50-60 نفر فکر کنم بالاخره کشته دادن و این برای اسرائیلی‌ها اصلا قابل قبول نیست. با هزینه هنگفتی که شده اونجا و آمادگی که داشتن برای موشک‌های جمهوری اسلامی، بازم بالاخره حدود 60 موشک به اهداف خودش در اسرائیل برخورد کرد که عدد قابل توجهیه. 60 موشک بالستیک، این چیز کمی نیستش. برای همین اسرائیلی‌ها میخوان به هر شکلی که شده این خطر رو هم رفع بکنن یا این اسلحه رو هم از جمهوری اسلامی بگیرن. حالا از هر طریقی که میتونن، فرقی نمیکنه، تلاش خودشون رو میکنن که دیگه این نگرانی براشون رفع بشه. حالا با وجود همه این صحبتایی که از رسانه‌های غربی داریم میبینیم، در یک اتفاق خیلی عجیب صداسیما این ماجرا و این رزمایش موشکی رو تکذیب کرد و گفت این نشانه هایی که دارید توی آسمون میبینید احتمالاً مسیر عبور هواپیماست و شما اونها رو دیدید با موشک اشتباه گرفتید. حالا بزرگواران احتمالاً روی بینایی ما یه مقدار اشتباه حساب کردن، چون دیگه هواپیما به شکل عمودی بلند نمیشه و در این حد ما فرق هواپیما و موشک رو میدونیم چیه. حالا شاید به دوستان صداسیما یه چیز دیگه نشون دادن و گفتن که این هواپیماست، اونا هم تایید کردن که هواپیما بوده و همون رو دارن جای تمام اتفاقاتی که میفته غالب میکنن. ولی این یک نکته دیگه هم داره، اینه که چقدر صداسیما خودش رو از مرجعیت خبری خارج کرده با ادعاهای عجیبی که مطرح میکنه، چه در مورد اون F-35 که زدن و خلبان زنی که اسارت گرفتن، چه در مورد این مسئله که ما داریم می‌بینیم موشکه ولی میگه که نه موشک نیست، این هواپیماست و تکذیب میکنه. جالب این که فارس و رسانه‌های وابسته به سپاه پاسداران تایید میکنن ولی صداسیما تکذیب میکنه. نکته‌ای که اینجا باید بهش دقت بکنیم اینه که شهرهای موشکی به تنهایی بازدارندگی ندارن. یعنی تمام اون چیزی که توی جنگ 12 روزه از سمت جمهوری اسلامی به نمایش در اومد
نمیتونه بازدارندگی برای اسرائیل به وجود بیاره اگر هدف این رزمایش بازدارندگی باشه. جمهوری اسلامی باید برگ برنده‌ای رو بکنه که احتمالاً تا چند سالی فکر حمله به جمهوری اسلامی از اسرائیلیا گرفته بشه، یعنی سلاحی رو بکنه که خطرش خیلی براشون بالا باشه و نیرزه به هزینه فایده‌ای که دارن میکنن که دوباره بخوام به جمهوری اسلامی یا به ایران حمله بکنن. این سلاح چی میتونه باشه، اون موشک چی میتونه باشه، این رو من نمیدونم، ولی هر چی که هست باید انقدر قدرتمند باشه که اسرائیل و آمریکا بی خیال حمله به ایران بشن. اگر همچین چیزی رونمایی شد، میشه گفتش که خیلی خوب، پیام بازدارندگی ارسال شد و با موفقیت به مخاطبش رسید. اما با شلیک این سری موشک ها من فکر نمی کنم خیلی احساس بازدارندگی در اسرائیلیا به وجود بیاد. حتی ممکنه روی اون پروپاگاندایی که اونها انجام میدن برای اینکه ایران هراسی به وجود بیارن کمک کنه و این جبهه اونها رو تقویت بکنه، برای اینکه مجددا بخوان زودتر این مشکل رو حل بکنن. یعنی داره نگاه میکنه اسرائیل که جمهوری اسلامی داره خودش رو ترمیم میکنه، داره به سرعت شهرهای موشکی خودش رو به مدار برمیگردونه، پس اگر قرار باشه حمله‌ای بهش انجام بشه الان بهترین فرصته، نه اینکه دوباره اینها بتونن خودشون رو بازسازی بکنن. در نهایت شما توی کامنت ها به من بگید که آیا این رزمایش ها میتونه بازدارندگی جمهوری اسلامی رو دوباره احیا بکنه؟ میتونه اسرائیل و آمریکا رو از حملات مجدد به ایران منصرف بکنه؟ تمام کامنتاتون رو میخونم و تا جای ممکن بهشون پاسخ میدم. تا ویدئوی بعدی، خدا نگهدارتون.